آنچه در قسمت قبل دیدید تنها مقدمه‌ای بود برای اتفاقی که قرار بود همه چیزو تغییر بده. وقتی وارد شدم انگار وارد یه راهروی طولانی شدم که شبیه یه بازار قدیمی بود. آدم‌ها سمت راست و چپم بودن و همه با نگاه‌های عجیب و غریبی به من زل زده بودن. ظاهرشون مثل آدمیزاد بود ولی یه چیزی توی چهرهشون فرق داشت. اون لحظه متوجه نشده بودم، اما بعداً وقتی دقت کردم دیدم پوستشون براق و صدفیه، انگار که از جنس مروارید باشن. چشماشون کاملا سیاه بود و بدون هیچ سفیدی. ظاهر عجیبشون باعث شد ترس وجودمو بگیره. جرأت نکردم باهاشون حرف بزنم. همینطور توی بازار راه میرفتم. چشمم افتاد به یه دختر که از بقیه متفاوت تر بود. چهرش مثل آدم‌های معمولی بود. پوستش هم نرم و زیبا و چشم‌هایی داشت که آدمو محو خودش می‌کرد. موهای بلند و سیاهش مثل آبشار روی شونه‌هاش ریخته بود. حس کردم اون تنها کسیه که توی این منطقه شبیه من آدمیزاد به نظر میرسه. آروم آروم به طرفش رفتم. وقتی رسیدم کنارش نگاهی به من انداخت و با لبخندی مرموز گفت خب اینجا رو دوست داری؟ گفتم من کجام؟ خیلی تشنمه. اون لبخندشو عمیق‌تر کرد و گفت تشنه ای؟ دنبال من بیا. راه افتاد و منم دنبالش رفتم. هر بار که پشت سرمو نگاه می کردم انگار همه چیز کوچیکتر و تاریکتر می شد. نوری که هم از اونجا می اومد کم کم محو می شد. حس عجیبی داشتم، انگار که وارد یه دنیای دیگه‌ای شده بودم. کم کم متوجه شدم که تنها شدم. دیگه نه اون دختر رو می دیدم نه هیچ کسی دیگه‌ای رو. شروع کردم به صدا زدنش. کجایی؟ من خیلی تشنمه. دارم از تشنگی میمیرم. یک دفعه یه چیزی از پایین به پاهام برخورد کرد. وقتی دستمو بردم پایین یه چیز سردی رو حس کردم، مثل یه کیسه. وقتی بازش کردم فهمیدم پر از آبه. سریعا شروع کردم به نوشیدن. بعد از چند ثانیه حس کردم جون تازه‌ای گرفتم. همونجا از خستگی خوابم برد. وقتی بیدار شدم انگار کنار یه خونه گلی خوابیده بودم. اون دختر همونجا ایستاده بود، داخل یه شکاف تاریک با موهایی که به زمین میرسید. انگار از دل تاریخ بیرون کشیده بودنش. هیچ وقت همچین جایی رو ندیده بودم. با کنجکاوی پرسیدم اون آبو تو به من دادی؟ اون فقط لبخند زد و گفت گوش کن، تو اینجا غریبه ای، جای موندنی هم نداری. ما با هم فرق داریم. وقتی با هم فرق داشته باشیم مشکلاتی پیش میاد. شروع کرد به حرف زدن، اما چیزهایی میگفت که برام نامفهوم بود. بهش گفتم میخوام که کمکم کنی. اون گفت میدونم که تو میخواستی خودکشی کنی ولی حالا پشیمون شدی و میخوای برگردی. با تعجب گفتم برگردم کجا؟ اون لبخند زد و گفت خودت بهتر میدونی. گفتم تو از کجا میدونی؟ تو سعیدو میشناسی؟ اون گفت آره میشناسم. همه این خیابون و مردمانش تو را میشناسن. آدم‌هایی که از کنارمون رد میشدن چشم‌های کاملا سیاهی داشتن. دوباره پرسیدم اینا کیان؟ تو کی هستی؟ اون گفت منم مثل اونا هستم ولی تصمیم گرفتم که مثل تو باشم و صورتم رو بهت نشون بدم. حرفاشو نمیفهمیدم، انگار که به یه زبونی حرف میزد که فقط خودش میفهمید. گفتم حالا چجوری میخوای کمکم کنی؟ اون به یه در چوبی قدیمی اشاره کرد و گفت بیا این در رو باز کن و برو داخل، من بهت کمک میکنم. همونطور که گفت رفتم در رو هل دادم تا باز شد. در رو باز کردم و وارد شدم، اما به محض اینکه پامو گذاشتم داخل حس کردم زیر پام خالی شد. انگار افتاده بودم توی چاه عمیق. داشتم سقوط میکردم. حس میکردم همه زندگیم مثل یه نوار قدیمی فیلم با سرعت از جلوی چشمم رد میشه. تمام لحظات گذشته، حتی چهره‌های عجیب آدم‌هایی که قبلا دیده بودم دوباره زنده و واضح جلوی چشمام ظاهر شد. ناگهان سقوط تموم شد. توی یه جای مرطوب و خنک فرود اومدم. اطرافم پر از علف‌های سبز بود. وقتی دستم رو روی اونا می‌کشیدم حس می‌کردم واقعی هستن، اما انگار یه سوزش عجیبی از نوک انگشتانم می‌گذشت. داخل گوشم زمزمه‌های نامفهومی می‌پیچید که حس وحشتناکی داشت.
چشمامو بستم و دوباره وقتی بازشون کردم روز شده بود. روبروم چند تا خونه قدیمی و خراب دیده میشد، اما هیچ اثری از آدم نبود. با خودم گفتم شاید هنوز توی خوابم، یا شاید از شدت خستگی بیهوش شده بودم و حالا بیدار شدم. ولی حقیقت این بود که نمیتونستم تشخیص بدم چقدر زمان گذشته. انگار زمان رو کاملا از دست داده بودم. با این حال تصمیم گرفتم شانسم رو دوباره امتحان کنم. با وجود اینکه تشنگی و گرسنگی به شدت عذابم میداد، بلند شدم و شروع کردم به راه رفتن. توی مسیر یه زنی رو دیدم که کنار یه درخت سوخته ایستاده بود. لباس سیاهی تنش بود و صورتش پوشونده بود، اما چشمانش عجیب بود، مثل همون چشمای دختری که قبلا توی خواب یا نمیدونم واقعیت دیده بودم. با خوشحالی به سمتش رفتم، چون فکر میکردم شاید بتونه کمکم کنه. اونجا یه روستای کوچیک و مسروکه بود، فقط چند تا خونه قدیمی داشت. درختها همه خشک و شکسته بودن. وقتی بهش نزدیک شدم اون بهم گفت زیاد فکر نکن، این خونه ها رو بگرد، یه چیز خیلی ارزشمندی پیدا میکنی. پیشنهاد منو قبول کردی و شرطهای منو پذیرفتی. من اینجا اومدم تا باهات ازدواج کنم. اگه اونو بر نداری یعنی قبول نکردی. تو اینجا آب و غذا هم پیدا میکنی، مسیرت رو پیدا کن، نجات پیدا میکنی. اگه بر نداری میمیری و هیچ کس کمکت نمیکنه. من هنوز گیج و سردرگم بودم. سعی کردم بیشتر بپرسم، ولی اون سری حرفمو قطع کرد و گفت من دیگه حرفمو تکرار نمی کنم. اون چیز با ارزش رو برداری یعنی پذیرفتی، اگه بر نداری یعنی قبول نکردی. بهش گفتم باشه، اما حداقل چند تا سوال دارم. اما اون بدون هیچ جوابی به من شروع کرد به راه رفتن. همونطور که از من دور می شد به آرامی می گفت دیگه از من چیزی نپرس. هر چیزی که باید می گفتم و گفتم و این به نفعته که دیگه ادامه ندی. و بعد از این حرفا وارد یه در کوچیک شد و توی اون تاریکی ناپدید شد. من مونده بودم وسط اون خرابه ها توی شک و تردید که آیا باید دنبال حرفش برم یا نه. اما بالاخره تصمیم گرفتم خونه ها رو بگردم. وارد یکی از خونه ها که شدم ناگهان چشمم افتاد به یه چیزی که باور کردنی نبود. روی زمین پر از سکه های طلا بود. اونا بیشتر شبیه سنگای کوچیک بودن، اما به طرز عجیبی درخشان و وسوسه انگیز. شاید حدود 6 یا 7 کیلویی وزن داشتن. دستمو دراز کردم و یه تیکه از اون سنگا رو برداشتم. حتی با دندونامم امتحانش کردم که ببینم واقعا طلاست یا نه. یاد حرف اون دختر افتادم، یه چیز با ارزش پیدا میکنیم. این طلاها به شکل سنگ‌های کوچیک بودن، هر کدومشون تقریباً به اندازه نصف کف دست بودن. اون سنگ‌های طلا شکل عجیب و غریبی داشتن، ولی انگار درست تراش نخورده بودن. خیلی واضح معلوم بود که طلا هستن. شروع کردم به جمع کردنشون، اما توی ذهنم کلی فکر میچرخید. با خودم میگفتم حالا چطوری از اینجا برم بیرون؟ اصلا کسی میتونه تو این منطقه پرت به من کمک کنه؟ یه لحظه فکر کردم نکنه اینا واقعا جن باشن. ولی اون چشمای سیاه لعنتیشون، عجب چطور همشون یه دفعه غیب شدن؟ همینطوری که داشتم سنگ‌ها رو جمع می‌کردم یاد بدبختیام افتادم، یاد فقر و فلاکتی که داشتم. با خودم گفتم اگه این طلاها رو بردارم میتونم از این وضعیت نجات پیدا کنم، میتونم زندگی خوبی داشته باشم، ماشین، خونه، همه چیز. چرا که نه؟ مردم که از من بهتر نیستن. تصمیم گرفتم همه طلاها رو جمع کنم. انداختمشون توی دشداشه خودم، گره زدم و بلند شدم. با اینکه خیلی سنگین بود راه افتادم. توی راه یه شکاف دیدم که انگار یه غار کوچیک به نظر می رسید. وارد شدم و اونجا کمی آب و مقداری غذا پیدا کردم. نشستم و شروع کردم به خوردن. همون لحظه یه صدای نرم و ملایم تو گوشم پیچید. صدای یه مرد بود که خیلی آروم میگفت اگه این طلاها رو برداری یعنی همه شرایط رو قبول کردی و دیگه راه برگشتی نداری. این مسیر تو رو به جاهای بالاتری میبره، ولی اگه برگردی
تاوان سنگینی می. سعی کردم این صدا رو نادیده بگیرم و با خودم گفتم این صداها توی ذهنمه یا کار شیطونه که میخواد منو از این تلاها دور کنه. بلند شدم و دوباره تلاها رو محکم بستم و از اونجا خارج شدم. همینطور که داشتم میرفتم متوجه شدم زمان به طرز عجیبی سریع میگذره. هنوز عصر بود که یه نوری از دور دیدم. خیلی خوشحال شدم، اما توی ذهنم این سوال پیش اومد: این طلاها رو کجا قایم کنم؟ اگه برم پیش مردم ممکنه ازم بگیرنش. تصمیم گرفتم طلاها رو زیر یه درخت دفن کنم و بعد برم سمت نور. یه درخت بزرگ و کهنسال رو انتخاب کردم و طلاها رو توی خاک دفن کردم و بعدشم یه نشونه گذاشتم تا وقتی که اومدم پیداشون کنم. راه افتادم به سمت نور. وقتی که نزدیک شدم دیدم همون دختره اونجا نشسته و نوری که میدیدم همه از آتیشی بود که روشن کرده بود. با تعجب بهش گفتم چرا طلاها رو اونجا گذاشتم و اون با یه لبخند مرموز جواب داد برگرد همونجا و پیش طلاها بمون. اگه طلاها رو با خودت نبری ممکنه همه چیزتو از دست بدی. گفتم باشه میرم، ولی من میخوام برگردم. اون لبخند عمیق‌تری زد و گفت کجا میخوای برگردی؟ تو که حتی خانواده‌ای نداری که منتظرت باشن. برگرد پیش طلاها، صبح اوضاعت بهتر میشه. من آروم آروم راه افتادم به سمت جایی که طلاها رو گذاشته بودم. هر چند قدمی که برمی داشتم نگاه میکردم که اون دختر همونجا نشسته بود و با نگاهش منو دنبال میکرد. اما بعد از چند لحظه وقتی دوباره به عقب نگاه کردم دیدم ناپدید شده و همه جا تاریکه. به زیر درختی که طلاها رو دفن کرده بودم رسیدم. گیج و سردرگم نشستم کنارشون. با خودم فکر میکردم این همه طلا رو کی اونجا گذاشته بود؟ یا اون غذا و آبی که تو راه پیدا میکردم و میخوردم کی برای من گذاشته بود؟ همینطور که داشتم فکر میکردم صدای عجیبی از اطرافم شنیدم. یه نور خیلی بزرگ توی تاریکی ظاهر شد. انگار یه آتیش بزرگی روشن کرده بودن. با ترس به سمت نور رفتم تا ببینم کی این آتیش رو روشن کرده. وقتی نزدیک شدم 4 نفر رو دیدم که دور آتیش نشسته بودن. ترس تمام وجودم رو فرا گرفته بود. نمیدونستم اینا کی هستن یا چی میخوان. تصمیم گرفتم جلوتر نرم، ولی کنجکاویم باعث شد که از یکی از شکاف‌ها نگاهشون کنم. همونطوری که داشتم با وحشت بهشون نگاه میکردم یک دفعه یکی از پشت سر دستمو گرفت.